حالم فخر به من کن که خداوند جانم، ملک عالمم بود عالم اسرار نیانم، غیب من دانم کس غیب نداند و جز از من من عالم اسرار که ان غیب بدانم، پاک بی عیبم و بیننده عیبی همه خلقان، در گزارنده پوشنده عیبی همگانم، همه من بینم و بیننده بی دیده و چشمم، همه من گویم گوینده بی کام و زبانم، شنوایی همه خلقان جانم به حقیقت، شنوایان جان را سخنان میشنوانم، ذره ذره از تو جامت و کریمی بپذیرم، کوکو از تو ماسی ذکرم در گذرانم، کفر 100 ساله ببخشم به یک اقراری زبانت، جرم 100 ساله به عذرت ذکرم در گذرانم، من فرستنده توراتم و انجیل و زبورم، من فرستنده فرقانم ماه رمضانم، روز به لطف و کرم و جود و جلالم، 360 نظر سوی دلت می نگرانم، گر از این خسته دلت یک نظری باز بگیرم، زود باشی که شوی کشته برق خجلانم، و سلامت برد با زیدینت باز در آنجا، خوش بخوابانم راحت به روانت برسانم، حی و قیومم آن دم که کس از خلق یکی زنده نماند، من یکی مقتدر واجد و قیوم بمانم، پس برانگیزم از خاک و سر